تا 1 سال دیگر ساکنان تاجیکستان می توانند از بانک قرض بی فائز دریافت کنند. اخیراً مقامات صاحبکار بانک خبر دادند که برنامه گذاشتن به بانکداری اسلامی را شروع کردند و در سال آینده به مردم قرضهای بی فائز پیشنهاد خواهند کرد. بانکداران تاجیک امید دارند با جاری کردن بانکداری اسلامی اعتماد کم شده مردم به بانک‌ها را برقرار می‌کنند. تاجیکستان تقریباً 4 سال قبل ماه ایول سال 2014 قانون درباره فعالیت بانک اسلامی را قبول کرده بود. در این مدت کوشش‌های برای گذاشتن به نظام بانکداری اسلامی صورت گرفت، اما با سبب به بحران رفتن دو بانک اساسی این تلاش‌ها بی‌نتیجه ماندند. اما اخیراً مقامات صاحبکاران خبر دادند که برنامه گذاشتن به نظام بانکداری اسلامی را شروع کردند. مسئولین صاحبکار بانک در یک پاسخ کتبی به رادیوی آزادی گفتند برای تبدیل شدن به بانک اسلامی با کارپوراسیون اسلامی رشد بخش خصوصی یا ICD شرطنامه امضا کردند. به قول منبع در نظر است که با تطبیق لایحه صاحبکار بانک برای آغاز نمودن فعالیت خود همچون بانک اسلامی پررا آماده خواهد شد. تأسیس بانک اسلامی در تاجیکستان را پیش از همه قشر محافظه‌کار جامعه انتظار می‌کشند، چون بر اساس قاعده‌های دین اسلام که اکثر مردم تاجیکستان از پیروی آن هستند، گرفتن یا دادن فائز منع است. حاجی اکبر عطایف یکی از آنها است که خود را سخت پایبند قاعده و قانون‌های شریعت اسلام می‌داند. او 42 سال داشته در ناحیه تاجیک‌آباد زندگی می‌کند. میگوید به تجارت مشغول بوده، از زادگاهش به پایتخت میوه آورده، از اینجا محصولات روزگار را به آنجا میبرد. به قول این ساکن تاجیک‌آباد در منزلش مغازه دارد و بارها تلاش کرده است قرض گرفته تجارتش را کلان کند، اما میگوید پایبندیش به شریعت نمیگذارد که از بانک با فائز قرض گیرد و در عین حال کسی به آن مبلغ بدون فائز هم نمیدهد. در قطار حاجی اکبر عطایف در تاجیکستان شاید 10 نفر هستند که از سر و کار داشتن با بانک و فائز خودداری میکنند. با اینکه 99% اهالی تاجیکستان مسلمان و پیرو دین اسلام میباشند، اما به گفته تحلیلگران تا حال درباره نظام بانکداری اسلامی کم کسان آگاهی کافی دارند. کارشناسان عرصه بانکداری آگاهی پررا نداشتن ساکنان را مشکلی اصلی می‌دانند که می‌تواند برای رشد بانکداری اسلامی در تاجیکستان مشکل ایجاد کند. مهربان برخانوف، کارشناس تاجیک که در چندین بانک‌های اسلامی خارج کشور فعالیت کرده است، میگوید یک نظرسنجی آنها نشان داد که قسم بیشتری مردم در تاجیکستان بانک‌های اسلامی را نهادهای خیر و صدقه می‌دانند. این در حالی است که به قول این کارشناس در اصل چنین نیست و بانک‌های اسلامی در برابر قرض طلبات‌های خیلی سخت دارند. جناب برهانوف میگوید نظارت قرضی داده شده در بانک‌های اسلامی خیلی سخت است و این نهادها تنها بر اساس برنامه‌های مشخص به مشتری مبلغ می‌دهند. با این همه ناظران امور بانکی گذاشتن به نظام بانکداری اسلامی را برای تاجیکستان ضروری می‌خوانند. کارشناسان از دو نگاه این امر را ضروری می‌شمارند. این هم باشد کاهش اعتماد مردم به نظام بانکی و هم خودداری قشر محافظه‌کار از معامله با بانک‌هایی که نظام عنعنوی دارند. اینچنین بانکداران این تاجیکستان امید دارند با باز کردن بانک اسلامی به جلب سرمایه کشورهای عربی موفق می‌شوند.